ای نام تو بهترین سراهاست، به نام تو نامکی کنم باز. ای یاد تو مونسی روانم، جز نام تو نیست بر زبانم. از قسمت بندگی و شاهی دولت تو دهی به هر که خواهی. از آتش ظلم و دود مظلوم احوال همه تو راست معلوم. هم قصه نانموده دانی، هم نامه نانوشته خوانی. عاشقان را گرچه در باطن جهان دیگر است، عشق آن دلدار ما را ذوق و جان دیگر است. عقل و عشق و معرفت شد نردبان با مهد، لیک حق را در حقیقت نردبان دیگر است. مجنون صادق چو شمع و شمعها پروانه‌اش، زان که اندر عین دل او را عیان دیگر است. خواهم که به یاد عشق مجنون رانم سخن چدور مکنون. آفت نرسیده دختر خوب چون عقل به نام نیک منصوب. در هر دل از هواش میل، در هر دل از هواش میل، گیسوش چو لیل و نامش لیلی. جهان یک قطره از دریای عشق است، فلک یک سبزه از صحرای عشق است. ز کار عشق بهتر پیشه نیست، به از سودای عشق اندیشه نیست. اسیر عشق آزادی نخواهد، اسیر عشق آزادی نخواهد، گر از غم جان دهد شادی نخواهد. گدای عشق و شاهی انجمن باش،
گدای عشق و شاهی انجمن باش. بیا سلطان وقتی خویشتن باش. کناری آب و پایی بید و طبعی شعر و یاری خوش. یاری خوش. معاشر دلبر شیرین و ساقی روزاری خوش. روزاری خوش. الله ای دولت طالع که قدری وقت میدانی. گوارا بادت نشرت کتابی روزگار خوش. روزگاری خوش. شبیه صحبت غنیمت دان و دادی خوشدلی بیستان. که مهتاب دل افروز است و طرفی لاله‌زار خوش. طرفی لاله‌زاری خوش. به همه تو بسر شود، به تو بسر نمی شود. به همه تو بسر شود، به تو بسر نمی شود. راهی تو دارد گیرم، راهی دیگر نمی شود. راهی تو دارد گیرم، راهی دیگر نمی شود. دیدگی آب مست تو، چرخی شب مست تو. خوشی درم و دست تو، بی تو بسر نمی شود. خروش میکند به تو بسر نمی شود. جاه و جلال مردمی، مدت دنبال مردمی. آموزگار من تویی، به تو بسر نمی شود. گر تو نباشی یار من، گشت خراب کار من. سال من به تو بسر نمی شود. راستویی وفا نمی، راستویی جفا نمی. از این داری که قیس دیدش دل داد و به مهر دل خریدش. او نیز هوای قیس می جست. او نیز هوای قیس می جست. در سینه هر دو مهر می روست. چون پدر از عشق لیلی شد خبر، سالها نگذاشت برون آید زنده. از فراق یار میکرد ناله ها، از فراق یار میکرد ناله ها. یافت راهی و فراق اندازی جا. ما به کسی جستنش پرداختیم، چون نیافتیم بر بیابان تاختیم. پس به ذکر نام حق گشتیم بند، دست سوی رحمتش کردیم بلند. یا خدایا
بصیرت تو مگر کردی از یادی خدا ما را بدر. ما در عشق پاکیت پرداختیم، خرم خود را خانه او ساختیم. راز میگفتیم با خالق خویش، کردی ای جاهل صفت ما را پرهیش. غرق بودم در خوبی لیلی چونان، کی نبودی پیش من چیز ایام. عشق مخلوقش نمود بر من چونین، تو چیستان در عشق او باشی امین. گر تو را نادیدنم کاری خطاست، تو مرا دیدی پیروزی خط کجاست. خاموش کردم، زبان بستم، ولیکن منم گویایی به گفتار امشب، منم گویایی به گفتار امشب. ای گشت خیالی از خیالم، نوعی نشنیدم از وصالم. چون میرودن قدم در این دشت، با آبی رهایی ریگی این دشت. تا جانی بیکوی تو را آبی را و زخمی پا ندارم. تفسانی ریگی بیابان یا مشکلی خواهی و بلا مانع نشود محبتم را جز کوی تو پی برم دیگر جا. من چی در پای تو ریزم؟
با این تو تا تو را جای شده سردی روان در دل من هیچ کس می نپسندم که با جای تو بود. خوش بود ماهی دیر سوختن کسر درد خواست دردی با امیدی دوای تو بود. خواست دردی که با امیدی دوای تو بود. با امیدی لیلی آی اکنون طریقش بیم و زی سلطنت پیش پرتگار ببینه مکه چه دشمنی گوری سرت بیدنی سر جانان ندارد هر که را کافی جان باشد و جان گر صحبتی جانان براید رایگان باشد. هر روی را جواب میکن که مید از مردمی چشمم هر این را خاصیت هم است که از مردمی هم است. نخواهم رفتن از دنیا مگر در پای دیوارم که تو در وقتی جا دادم سرم بر آستان و شمشیر از تو نتوانم که روی دل بگردم مگر میلم کشم در چشم میلم همچنان باشم. مانمونه از روی تو چیدم نگذارم. چی خیال است باز لیلی بردیم عد را به نزدیک شاه شد از این قضیه آگاه. لیلی را چو هوش بر سر آمد پدرش به پیش او در آمد. عاشق شدن از تو نیست لایق. پس از این دوای من چیست؟ مشغولی کدام کار باشم؟ مشروفی کدام یار باشم؟ مورد زیدیرم قرار تسکین مسکین مگه دردمند مسکین سختی در را کشیدم وی تلخی عمر ناچشیدم. خار است به دیده خلایق داماده او و من چه لایق؟ دیوانگی همه نماید. دیوانه حریف ما نشاید. مادر مجنون بیزی هم رو بکشخانیست. دیوانه و مستو لاغالیست.
دنبال هوس مرو از این پس ارزان که هوس بود همین بس. مادر جون، مادر جون. شاهم لیلی زینفیری او بداغ است که این باد هلاکی آن چراغ است. دهید به خرگوشمانش تا باد رهد محض فبانش. اندیشه کن برفت راه دیگر پیشه کن. چون میخم اگر نسل بسازم زینجان نکنم برفتن آهان. خلاف رئیس سلطان رای جستن مخونی خیش باشد دست جستن. نشدی زیدر کشیدن از ضربه دره ها چشیدن بکش سر از هوایش اندیشه تهی کن از وفایش. ترکیدم این عشق کاری من نیست، این کار به اختیاری من نیست. عشق وفاش میرم هر لحظه به خاکی پاش میرم. لیلی نکنی چر کوس ما هست اساس ما دست نیست. کاری تو کاری هیچ کس نیست.
ادامه شد کن. ادامه شد کن. چه درماندگی به دلت آمد؟ بگو چی از نهان در دل زارت کرده از چنین بیقرارت؟ اشمازی نه من آخر با جهان آوردم. شما از صورت حال دلی من بخبرید. رازی دل هیچ نگویم که ندانید بردم. ای دیوانه، تو را چه عاشقی چی؟ اگر تو آدمی بودی به مثل ما اشرت می نمودی. خدا کرده چنین خارزارت مدت در صلیب عشق دارد. هرچند که عشق دردناک است، آسایش سینه های پاک است. هر جا عشق پاک بازی است، هر جا عقل است حیله سازی است. شما به جنون عشق بازی خود را رهانید ز حیله سازی. زیر چوگلی وجود ما می آراست، دانی سپهر ما چه برخواهد خواست؟ این حکمش نیست، هر گناه تیمور را. سوختنی روز قیامت ز کجاست؟ خود را رهانید ز حیله عقل. آزاد شوید از عقیده عقل. تا سود کنید ز مایه عشق. آزاد از ز سایه عشق. آزاد از ز سایه عشق. چیزی سیدمون تمام و زنجیر بر منه کسی نفید من میشی. کاشفتم مستمر نوه اون نیست از آن من نوه. ای کرنمند، این چی حرف است؟ با این خاص حکوم نه تازه سرم است. این ساق نازنین تزرم است. با خاص کل سرما چی نیست بند؟ با ساق تزرم را چی نیست بند؟ مجنون باید لباس بالاست، اما به نظرم فرودتر از ماست. باشید به نظرم چی کار دارم؟ از هرچی عشق آن بس عشق شمازم است زیم است. استیقیلتون چوزد بودیم است. خوشانی من به یک شاب بیرجست زیر در نهازه به یک چوز. ای فرودتر و سرسکنون کاری نشود سخت و داستان مرزی به سالی نمی پرکم. دست از کلت ندارم تا کامی من براید. یا تا رسد به جانم یا جان زیدن براید. یک شای خدمتم رو بعد از وفاق دیگر از آتشی درونم دود از کفن براید. شاهم در رد خود استوار است، در کردن نیمی اشما است. خاطر به صلاح او گمانی لیلی به نکاح او درآرید.
شاهم گل را نباید به باد دادن، پرزاده به دلزاد دادن. دیوانه مست و خاکسار است، دامادی او تمام بار است. دیوانه مهنتی فراق است. آشفته ز درد اشتیاق است. لیلی به نکاح او درآید، اندوه ز سینه‌اش برآید. تازه گلی باقی جوانی رفتی به حیات جاویدانی. من نیست چوبه کشایم این بر آیم به تو بر دی لحظه شب. بمیرید در این عشق بمیرید، در این عشق شمرده همه
روح پذیرید. بمیرید و از این مرد مترسید که از این خاک برای سماوات بگیرید. بمیرید و از این نفس ببرید که این نفس چوبند است و شما همچون اسیرید. شکر زید را شکر زید را که دیدم روی تو. یافتم ناگه ره من سوی تو. چشم بینایم ز دیده کور بود. یافت نور از نرگس جادوی تو. بس میگفتم کو وصال و کو نجات. بردین کو مرا در کوی تو. القصه که آن دو یار با هم رفتند، ولی رب ما هم کس نیست که در این جهان فانی ماند به حیات جاویدانی. تو خفته و عمر می رود تیز. ناگه اجل رسد که برخیز که روزگار بگذشت. بشتاب که وقت کار بگذشت. با تو ز جهان بی نشانی گفته نشان دیگر